سلام عزیزانم. با یک جهان محبتی که اندازه ندارد، محبتی که چینک ندارد، محبتی که هیچ حد و کنار ندارد. بهر شما صدقاً و صمیمانه از ضمیر قلب سال نو میلادی را مبارکباد میگویم. سال کهن هم اکنون درگذشت. بگذار سال نو 2021 را با امید و آرزوهای نیک و با نیت و نقشه های نوی سازنده استقبال گرفته باشیم. این سال برای ما و شما سال پر از موفقیت، سال نیک و خاتمات باشد. تمنا میکنم سال کهن همه درد و غم و رنجهایتان را الهی با خود ببرد و سال نو با قدوم خود خوشبختی را بهر ملت من و جهانیان آورده باشد. سال نو میلادی مبارک عزیزان قلبی من.